أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یک مسئله قومی که در غیتا درباره شکست یک دو برادران ازمو سر صدا کردن بلند کردن درباره قبرستان بود و قبضه مافیا بود. در اونجی اینا ویدیو جور کردن و درباره شیمو کنسان خوره درباره شیمو که دغدغه داشتن یا یک فکرمند بودن او را در صورت ویدیو و در صورت پست و غیره در من سوشال میدیا شیر کردن. بس ساعت چی از بعد کوشش کردم که مردم بیدار شونن و مردم متوجه شونن که این یک مسئله قومی است و مسئله عمومی است، مسئله خاص افرادخانیه. متاسفانه مردم ازمو طرف سوشال شو طرف مسائلی که مربوط به قوم است من حیث القوم بیشتر اوقات توجه نمیدن و طرف زو که است برای زو آواز بلند نمونه تا که یک مشکل و یک مصیبتی از این مبتلا نشده دیگه مردم از مو تقریبا تاریخ نشو داده ایتر دغمشینی است در مستی خلقیه ده گو مرچی کار ما دغمشینی استم. بعض بعد مو چند مدت بعد دیدی یک دونه پست هم شد درباره امزی سنگرک است زمین چی که در قبرستان جور مشه و در گراوند جور مونه. باز یک ویدیو ما از یک برادری عزیز از مو دیگه اونها در دفاع که به ایمو صحیح کار منی و باز امو سر سفیده های قوم از مو که منجی باباگوی از مو باکولای از مو که منجی بازی منن اونها را مو گفتی نه وقت چی که استامینجی پاس میشه و تیم چی پاس میشه و دیگه اینا را فالتو غرض نگرین. بعضو بعد یک استدلالی کردن دلیل دادن که اگر یک زمین اگر زواد کم شد مو قوی زمین را پس میدی. اول خود مسئله چیزا فقهی مسئله بعضی از ما چون سوال کرده بود و ما باید بگیم مسئله فقهی است که اگر یک زمین به طور عمومی وقف شده باشه برای تمامی از مردم یا منطقه مسئله وقف او را هیچ کس هم اجازت نداره که برای یک عده خاص کس او را یوز کنه و حق عمومی مردم است. و مثلا در منی سڑک که هر کس نیک گلی مورا گلی مثال के तौर पर नसीर आबाद भी कर या गली एगो सैदाबाद भी कर या गली एगो मोमिनाबाद भी कर अगर एगो कस खानी खो थड़े खानी खुर पेश میره دیگه چون که این عمومی راه هسته و این هر آدم 4 लाख 5 लाख آدم که دمزی منطقه زندگی مونن دمزی علمدار روت یا ملحقه علاقایشی اینا تک تک از افراد ها حق است که سڑک است بغیر کدام رکاوٹ بوره. اگر یگو شخص اولی والا خانی خون تړیش پیش پیره و گاڑی یگو کس رفتنه تنه یا مثلا یگو کس پایش بخره او گار شونه دیگه اینجی او شخص که است مخانه والا زمیدار است و او در عالم برزخ یاد او گیری پروردگار علم پاسخگو است و جوابگو است و باید جواب بده. ایرمگا عمومی وسایل عمومی پارک میتر وسایل جای است که از عمومی افراد است و نباید برای یگو کس قبضه کنه. ایتنه میتونه یک آدم بگه تو چرا از این پارک هم دی و دیگه بگه خوب کدوم هم دوم نه این نیه. تمام کس حق داره مساوی حق داره. مسئله قبرستان هم که توخکنی زمین چی و از تمامی قوم هسته و از تمامی مردمی از مو هسته و حق داره فرد تک تک از افراد اگر یگو چیز جور میشه باید از تک تک افراد اجازت گرفته شونه که اینجی مو یعنی فلان کار شروع کردنی استی. لذا ای که ما مگه که بزرگای از مو اینجی وقت و تایم کو پاسمونه ای لاجیکلی و منطقی جواب نیست و بورن گو جای دیگه که است برای خو یگو سرگرمی پیدا کنه ای جای عمومی مردم هست. ما قبلا هم ویدیو جور کرده بودم بعضی از تقریبا 1 سال پیش جور کرده بودم از بعد باز دوباره گفتم در مختلف جایا در منی منبرای هم گفتم که قبرستان جایش ریزه شده و زونجی آرمی والا یک دیوار جور کرده اولا بنمیله دیگه زمین کم شده. از بعد متخیل از هیچ کس هم راضی نیست که بور طرف کاسی قبرستان بوره یا بازار بوره مردای خوره چا کنه کس راضی نیست. یعنی زمین از موسته. لذا یک اساسی مسئله است یک بنیادی مسئله است که ما سربراهان قوم ما از علما ما از شیعه کانفرنس والا ما از مذهبی پارتیا
و همیتر ما از خودی کمیتی قبرستان میخواهیم ما من حیث ازی که ما بچه امزی جایستم و همینجی پیدایش از ما شده و همینجی افرادهای خانی از مو که اونایی که از دنیا رفته همینجی چاه شده و زیبا آدم که است چاه شده بپخش یک لفظ شایسته نباشه اینجا دفن شده دیگه زیبا آدم مو همینجی هم دفن شده نیستی اگر مردی خب ای را باید رایش که روک کنه و کدام منطقی جواب نیست که اگر مو سبا رو زمین کم شد موی دوباره بالمونی اونجا زمین تو سیمرد داره بالمونی اونجا باقاعده تو داره و سریع داره میزنی کجا مو سریع که است مردای خود دفن کنی لذا یک مسئله قومی است مسئله مذهبی است و باید تمام شرکت کنه و این مسئله را حل کنه دمنی خو از یکی بور یک نفر د آی کورت و یا سپریم کورت که است کیس بیندازه خب هم او بیچاره وقت ضایع مونه هم که است پیسه موره هم یک بلوک مسائل های دیگه و هم د گیری قوم دیگه اقوام و گیری دیگه اقوام شرمنده میشه که تو که نبره زمین خو جنگ مونه در و میتا که کیسیسی منبرها بعض از منبرگاه ها کیسیش چلده رایی است خب اونا ممجج هم غیر عجیب است منبر شما کیس مو حل کنی لذا این مسئله را ما امیدوارم که طرف شما حتما توجه میدین و نمیلین که این قبضه مافیا یا هر کس باشه اگر چی غلطی قبضه مافیا اگر نگی چی از غلطی در کار رمونه رای زیر کسته مو باید بگیری امیدوارم که مسائل قومی را مو د اتحاد و اتفاق و د همدلی و د جنگ و جګړه کسته مو نه کسته د جنگ و جګړه مو د اتحاد بهترین مسئله را حل کنی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.